الحمد لله. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. عرض سلام و ادب و احترام دارم خدمت همه شما بینندگان عزیز و ارجمند. با شما هستیم با یکی دیگر از برنامه‌های تجلی اخلاق اسلامی در قرآن از جوار حرم نبوی در مدینه منوره، شهر رسول الله صلی الله علیه و سلم، شهر محبت، شهر دوستی، شهر وفاداری، شهر یاری، شهر جهاد، شهر مقاومت، شهری که تاریخ اسلام گره خورده با تاریخش. یکی از برگ‌های هویت تاریخ اسلام، بلکه یکی از برگ‌های هویت امت اسلام و خود اسلام. شهری که مهربان‌ترین انسان روی زمین رو در خودش جای داده. شهر پیامبر رحمت. و ما ارسلناک الا رحمتا للعالمین. و ما شما رو نفرستادیم مگر رحمتی برای عالمیان، برای کل عالم. قصد داریم تا در این برنامه راجع به یکی از صفات بسیار زیبا اما مهم صحبت بکنیم. یکی از صفات اخلاقی که هر انسان مسلمانی شایسته است و باید و لازمه که به اون مزین باشه. و به حمدالله اکثر ما مؤمنین و مسلمین، اکثر مسلمان ها این صفت رو قبول دارند و بهش معترفند. صفتی که اگر در وجود ما بیاد زندگی ما رو دگرگون خواهد کرد. تمام صفاتی که راجع بهش صحبت میکنیم به هم مرتبطن. تک تک اینها وقتی در وجود میاند زندگی رو دگرگون خواهند کرد. این صفت سرمنشه تمام این صفات. صفتی که مسابقه دهندگان برای دستیابی به اون به مسابقه پرداختن. صفت مهمی که مردان بزرگ تاریخ برای دست یافتن به اون آستین بالا زدن. داروی گرانبهایی که اگر انسان به اون دست پیدا نکنه در بیماری‌های عجیب و غریب، در بیماری‌های روحی و جسمی مبتلاست و هلاک خواهد شد. ثروت عظیمی که اگر انسان به اون دست نیافت هرگز از فقر و تنگ دستی روحی و روانی و مالی حتی خارج نخواهد شد. لذتی که کسی که اون رو نچشه و نچشیده باشه در درد و غم و اندوه غوطه‌وره و شناور و هیچ لذتی رو از دنیا نچشیده این انسان، ولو اینکه در ظاهر پادشاه روی زمین هم باشه و تمام نعمت‌های مادی در اختیارش فراهم باشه. صفتی که وقتی در وجود انسان میاد انسان طعم لذت و زندگی رو میچشه. صفت بسیار مهمی به نام دوستی الله. دوست داشتن الله، دوست داشتن مالک، دوست داشتن خالق، دوست داشتن خالق تمام زیبایی ها، دوست داشتن کسی که سرمنشأ زیبایی های عالمه، دوست داشتن کسی که زیبایی بدون اون معنا نداره، دوست داشتن کسی که قدرت بدون اون بی معناست و پوچه، دوست داشتن منشأ تمام نیکی های عالم. محبت الله ادعای سنگینیه.
اگر کسی بگه من الله رو دوست ندارم کافر میشه. اما اگر بگه الله رو دوست دارم، چقدر در گفته خودش صادقه. ولو اگر صادق هم باشه، چقدر این ادعا مقبوله. الله تعالی این ادعا رو میپذیره یا نه؟ بسیاری از ماها مدعی محبت الله هستیم، مدعی عشق الله. و به تعبیر بهتر که بعضی از دوستان باز خورده نگیرن به ما به خاطر استفاده کلمه عشق برای الله، چون در عربی این کلمه محبت آمیخته با شهوت رو تعبیر میکنند، اما در فارسی این معنا رو نداره. گرچه همون علاقه شدید قلبی بهترین تعبیریه که میشه برایش استفاده کرد، مخففی از این کلمات باشه بهتره. با این وجود دوست داشتن الله، محبت الله، بسیاری از ما در ادعا الله رو دوست داریم. اما یک کمی راحت تر صحبت کنیم، یک کمی خودمونی تر با هم به این موضوع بپردازیم. خیلی ها دور بر دیدیم، نشاید خودمونم تجربه کردیم محبت نسبت به یک انسانی رو. ما وقتی که به یک انسانی علاقمند میشیم و اون رو دوست داریم، یا کسی ما رو دوست داره و ادعای دوستی و محبت ما رو داره، آیا صرف این ادعا کافیه؟ آیا اینکه مطلق این که ما به کسی گفتیم ما تو رو دوست داریم یا کسی به ما گفت دوستت دارم تمام شد؟ یعنی ما او رو دوست داریم و اون هم دوست داره ما رو، یا نه؟ برای این ادعا، برای ثابت کردن این حب و دوستی یک سری شروطی داریم و باید اون رو انجام بدیم تا ثابت بکنیم دوستی خودمون رو. خیلی ها رو دیدیم دور بر خودمون، جوانایی که دل دادن به چشم و ابرویی و علاقمند شدن، شیفته و بالا و شیدای چهره‌ای شدند، چه به خاطر کمالش، چه به خاطر جمالش، چه به خاطر مالش، چه به خاطر اسم و جاهش، به هر عنوان و هر دلیلی که باشه. وقتی علاقمند میشه، عاشقی که به معشوق خودش علاقمند شده از خودش سلیقه نداره، از خودش خواسته ای نداره، چی بپوشه، چی بخوره، چی بنوشه، چی گوش بکنه، کجا بره، با کی بگرده، چه لباسی رو بپوشه، چه درسی رو بخونه، حتی چه صحبتی رو بکنه، تیک کلامهاش، نگاهاش، رفتارش، برخورداش، همش متأثره از اون کسی که به اون علاقمنده. شاید خودش اصلا از یک لباسی خوشش نیاد و به خاطر این میپوشه فقط که چون فلانی دوست داره. شاید این غذایی رو که میخوان بخورن وقتی به رستورانی بره، جای سفارش غذا بدن، منوی غذا، لیست غذا رو بیارن جلوش بگذارن، ازش بپرسی فلانی غذا چی میل داره، میگه هر چی ایشون بفرمایند، هر چی ایشون بخورن. هرچند که شاید خودش در باطن اگر تنها باشه این غذا رو انتخاب نکنه. و بسیار دیدیم و طبیعت عشق اینه و نباید هم جز این باشه. کسی که ادعا میکنه در محبت خودش باید صادق باشه، باید ثابت بکنه محبت خودش رو، باید خواسته مخاطب خودش رو، خواسته محبوب خودش رو، خواسته معشوق خودش رو ترجیح بده بر تمام خواسته های خودش، و بلکه بر زندگی خودش، بر آرامش خودش، بر خواب خودش. در نیمه های شب اگر تلفنی بیاد و ازش بخواد که بریم فلانجا، بلند میشه. اگر میهمانی قرار باشه بره، قراری گذاشته با خیلی ها آماده رفتنن، بعد تماس میاد، پیامی میاد، فلانی طلب کرده اون رو، طلبیده اون رو، تمام برنامه رو به هم میزنه، حرکت میکنه، میره، بار سفر رو به جان میخره، کیلومترها، صدها کیلومتر، گرسنگی، تشنگی، خستگی، توهین اطرافیان، توهین خانواده، تحقیر این، تحقیر اون، بیمهری خانواده، طرد شدن از خانه، جامعه، مورد هجوم قرار گرفتن از همه طرف. هیچ براش مهم نیست، فقط یک هدف داره، رسیدن، یک هدف داره، دست یافتن، یک هدف داره، هم کلام شدن، هم نشین شدن، و یک هدف بسیار مهم داره، این که این محبت خودش رو به شخص مقابل خودش ثابت بکنه که من تو رو دوست دارم. یک هدف بسیار مهم داره. اون چیه؟ اینه که اون شخص بپذیره این عاشق رو،
این محب رو در لیست دوستداران خودش، اون قبول بکنه، اون از این راضی بشه، اون هم در مقابل بیاد بگه که من تو رو دوست دارم. چقدر زیباست و چقدر لذت میبره از شنیدن این جمله که من تو رو دوست دارم. شاید هزاران بار مشکلات و سختی ها رو تحمل میکنه به امید شنیدن این جمله زیبا، دوستت دارم. الله تعالی وقتی یک بنده با یک بنده معامله اون چنینی داره، نظر شما راجع به الله چیه؟ خالق عالم، مالک عالم. همین که ما تو دلمون، تو قلب خودمون یک ذاتی رو به عنوان خالق، به عنوان مالک خودمون، به عنوان خدای خودمون پذیرفتیم و بهش محبت میکنیم و به اون علاقمندیم، همین کافیه، همین تموم شد و تمام دیگه. ما چون ما فکر میکنیم الله رو دوست داریم، الله هم ما رو دوست داره. نه، وقتی یک انسانی محبت یک انسانی رو نسبت به خودش نمیتونه بدون برآورده کردن شروطی که مد نظرش هست بپذیره، الله تعالی چطور محبت ما رو خواهد پذیرفت؟ به مجرد این که ما بگیم الله رو دوست داریم، الله هم ما رو دوست داره؟ نه. اگر در قرآن مجید بررسی بکنیم که الله تعالی برای اثبات محبت بندگانش نسبت به خودش چه شروطی داره، اولین آیه که بهش برمیخوریم در آیه 165 سوره مبارکه بقره است. و من الناس من یتخذ من دون الله اندادا یحبونهم کحب الله. بسیاری از مردم غیر الله رو همتا گرفتن برای الله، در ردیف الله قرار دادن، همتای الله فرض کردن و اونها رو دوست دارن همون گونه که الله رو دوست دارن، که حب الله، به مانند الله دوست دارن اون رو. غیر الله رو به مانند الله دوست دارن. والذین آمنوا اشد حبا لله. اما کسانی که ایمان آوردن، کسانی که باور کردن، کسانی که پذیرفتن، کسانی که دل دادن، کسانی که اعتقاد راسخ دارن به این که معبودی هست، خالقی هست، اشد حبا لله، الله رو بیشتر از همه دوست دارن، بیشتر از هر چیزی در زندگی الله رو دوست دارن، خالق خودشون رو دوست دارن. به چه معناست که دوست دارن؟ یعنی چی دوست دارن؟ یعنی که فقط همینجوری که در زبان بگم ما الله رو بیشتر دوست داریم همین تمام شد؟ نه، شرط و شروط هایی داره. الله برای اثبات محبت بندگانش نسبت به خودش در کلام زیبای خودش قرآن مجید شرط و شروط هایی گذاشته برای بندگانش. بخشی از این شروط ها رو در آیه 24 سوره مبارکه توبه بیان کرده. با ما باشید بعد از یک میان برنامه برای بیان برخی از شروط های محبت الله. وهدي الرسول إمام الورى وأقف طريقا به الصالحون. رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمودند هر شخصی که از ترس خدا بگرید داخل آتش نخواهد شد مگر زمانی که شیر دوشیده شده از پستان حیوان به آن بازگردد. أعيش الحياة بنور الكتاب وهدي الرسول إمام الورى وأقف طريقا به الصالحون وضوء للرشاد عرض سلام مجدد دارم خدمت همه شما خوبان و عزیزان و بزرگ وارانی که بیننده این برنامه هستید. در آیه 24 سوره مبارکه توبه الله تعالی می‌فرماید قل ای پیامبر من. الله تعالی به اون نازنینی که این مسجد پشت سر بنده به نامش مزینه می‌فرماید ای پیامبر من به بندگان من بگو. در این آیه الله تعالی
یک سری از شروط محبت رو ذکر میکنه. میتونیم بگیم این آیه شرحی بر همون آیه 165 سوره مبارکه بقره است که چند لحظه پیش قبل از میان برنامه بیان شد. قل ان کان آباؤکم و ابناؤکم، بگو اگر پدران شما، اگر فرزندان شما، آبا اجداد شما، فرزندان، نیاکان شما و نوگان شما، نوه های شما، و اخوانکم و برادران شما، خواهران شما، و ازواجکم و همسران شما، و عشیرتکم و قوم و طایفه شما، خاندان شما، و اموال اقترفتموها و مالهایی که کسب کردید، جمع کردید، برای خودتون انبار کردید، و تجارت تخشون کسادها و اون تجارتی که از کساد شدنش میترسید، پریشانید، نگرانید، همش دغدغه دارید که چی بشه چی نشه، یک بحران اقتصادی پیش میاد، همه چی مشکلات پیش میشه، نرخ ارز بالا و پایین میشه، شما هم بالا پایین میشید کلا، اصلا به هم میریزید، به هم میپاشید. و تجارت تخشون کسادها و مساکین ترضونها، خانه هایی که شما رو راضی کرده، کاخ ها ساختید برای خودتون، ویلا ها ساختید برای خودتون، برج ها ساختید برای خودتون، اماکنی ساختید، منزل هایی برای خودتون درست کردید که هر امکانی از هر گونه امکانات رفاهی که بخواید برای خودتون فراهم کردید. حالا اینا چی؟ خدایا، پدر، فرزند، خواهر و برادر، همسر، طایفه، خاندان، مالهایی که به دست آوردیم، تجارتی که داریم، منزلهایی که برای خودمون جمع کردیم. احب الیکم من الله و رسوله، اگر اینها از الله و پیامبرش، نه تنها الله بلکه پیامبر نازنینش رسول الله صلی الله علیه و سلم برای شما محبوب تره، برای شما مهم تره. نیازی نیست که حتما انسان در ادعا بیاد بگه که نه من پدرم از الله بیشتر دوست دارم، پدرم را از رسول الله صلی الله علیه و سلم بیشتر دوست دارم. نه، اگر اینها برای شما محبوب تره از الله و رسولش و جهاد فی سبیله و تلاش در راه الله، جهاد در راه الله با جان، با مال، با تمام اون چیزهایی که ذکر شد، تلاش برای بالا بردن نام دین، برای احیای اون چیزی که از دین ترک میشه، اگر اینها برای شما مهمتره فتربصوا، پس منتظر عذاب الله باشید حتی یأتی الله بأمره. اگر اینها بالاترن، اگر پدر و مادر باعث شده که انسان حکم الله رو کنار بگذاره، اگر پدر و مادر باعث شده که انسان حکم رسول الله صلی الله علیه و سلم رو کنار بگذاره، اگر پدر و مادر باعث میشه که انسان دستورات الله رو نادیده بگیره، پدر و مادر اون رو دارن منع میکنن از راه دین و این هم قبول کرده به خاطر پدر و مادرش، اگر فرزند باعث شده که این انسان به خاطر فرزندانش دست به دزدی بزنه، دست به تجارت‌های حرام بزنه، دست به تضییع حقوق دیگران بزنه، اگر همسر انسان باعث شده که انسان به خاطر همسرش پدر و مادر خودش رو فراموش بکنه، انسان به خاطر همسرش دین خودش رو فراموش بکنه، انسان به خاطر رعایت حال همسرش بسیار از مسائل دینی خودش رو ترک بکنه، همسر دوست نداره خانم حجاب بپوشه، حجاب نمیپوشه، همسر دوست نداره خانم بیاد یه گوشی از محفل بشینه و شرکت نکنه توی بعضی از به اصطلاح شادی ها، شرکت میکنه چون همسر ناراحت نشه، و متقابلا بالعکس آقا رو خانم اسیر کرده، دوست نداره که بره نماز جمعه، روز جمعه است، مساجد آمادن برای برگزاری نمازهای جمعه، باید برن تفریح، باید برن بیرون، وقت نماز، وقت استراحت، وقت نماز تبدیل میشه به وقت استراحت و بسیاری از این مسائل. همسر باعث میشه که این شخص، همسر باعث میشه که این مرد از بسیار از مسائل دینی دست برداره فقط به خاطر رضایت حال همسر خودش، و طایفه و خاندان دست به خون میزنه، خونهای ناجایز، تعصبات قومی جاهلانه، پسرعموی منو زدن منو میزنم، آخه برای چی میزنی برادر من؟ به چه دلیلی؟ با چه برهانی؟ هیچی، فلانی اومده توهین کرده برادر من، عموی من، بابای من، اینو اونو اینو زده،
ما هم غیرت داریم، قوم من، طایفه من، فلان قومی، ما از فلان طایفه، اونا اومده دست بلند کرده، ما هم دست بلند میکنیم، میرن میزنن میکشن میبندن، فقط به خاطر تعصبات بیجا جاهلانه یا به خاطر مالهایی که به دست آورده. اگر این آقا وقتی بهش بگن زکات بده، 1 چهلم مالی که داری رو در آوردی در سال گذشته، 1 سال هم گذشته، در حساب میکنه، زورش میاد. وقتی بهش بگن صدقه بکن، وقتی بگن انفاق بکن در راه خیر، به مسکین به یتیم اسیر رسیدگی بکن، زورش میاد. وقتی بگن زکات بده، چند سال آقا زکات نداده. وقتی بهشون بگن که شما مراسم حج چرا شرکت نمی‌کنی، برای شما واجبه، تواناییش رو داری، میتونی شرکت بکنی، ولی خب خرج داره، رفتن مراسم حج برگشتن براش خرج داره، زورش میاد، نمیره. میترسه کون گنج‌هایی رو که پنهان کرده کم بشه. و یا اینکه خانه‌ای ساخته، اگر بهش بگن در راه الله هجرت بکن، حرکت بکن، برو در این شهری که شما زندگی میکنی، این شهر نمیتونی دین خودت رو محافظت بکنی، در این شهر ناموس شما تحت خطره، در این شهر دین شما تحت خطره، در این شهر شما فرزندان خودت رو داری از دست میدی، حرکت کردی رفتی در قلب یک کشوری زندگی میکنی، چه در اروپا، چه در آمریکا، چه در آسیا، هر جای عالم فرقی نمیکنه، خبری از دین و ایمان نیست. فرزند تو نمیتونی کنترل بکنی. شما فرزند شما داره از دست شما خارج میشه، فرزند شما داره بر ضد شما شروع میکنه به حرکت کردن. شما برای چی رفتی اونجا؟ چون خونه خوبی داری، چون درآمد خوبی داری، چون اقتصاد خوبی اونجا داری. اینها برای شما مهمتر از الله و رسولش، از الله و حکم رسول الله صلی الله علیه و سلم برای شما بهتره، از دین برای شما اینا عزیزتره. فرزند شما، پدر و مادر شما، همسر شما، ثروت شما، قوم شما، طایفه شما، قبیله شما، منزل هایی که برای خودتون درست کردین، کاخ هایی که برای خودتون ساختین، نمیتونید دل بکنید از اینها. فتربصوا. اینها برای شما مهمتره. وقتی به شما گفته میشه جهاد بکنید، برید در راه خدا بلند بشید، شمشیر بردارید، حتی جایی که لازمه شمشیر بردارید، برید بجنگید با دشمنان الله و رسول، کسانی که سرزمین های اسلامی رو اشغال کردن، کسانی که ناموس مسلمین رو جای چشم اونها دارن تجاوز میکنن، بی حرمتی میکنن، کسانی که فراموش کردن تاریخ این شهر مقدس مدینه منوره رو در جهادهایش، در بدر، در احد، در خندق، در تبوک، در خیبر، در فتح مکه و بعدش در زمان صحابه فراموش کردن. کسانی که حاضر نیستن همین الان دست به شمشیر که هیچ یک جهاد فرهنگی داخل خونه خودشون انجام بدن، حاضر نیستن بیان شروع بکنن تبلیغات بکنن، تبلیغ دین بکنن، به بچهای خودشون قرآن خوندن یاد بدن. قرآن خوندن بلد نیست فرزند مسلمان، به 5-6 زبان زنده دنیا مسلط افتخار میکنه، کامپیوتر بلده، آقای برادر فرزند من جناب دکتر، جناب مهندس، خانم پزشک، قرآن خوندن بلد نیست. رقص‌های مختلف، ترانه‌های مختلف، این بر اون طرف این طرف، هزاران شعر ابیات بلده. بچه 10 ساله 12 ساله شروع میکنه یه جوری جمع یک لشکری رو میرقصونه، به این طرف اون طرف شعر میخونه. از این فرزند شما نماز خوندن رو میپرسید، بلد نیست. وضو گرفتن خودش رو بلد نیست. دهیار پیغمبر خدا رو نمیشناسه. همسران پیغمبر خدا رو بزرگان ما بلد نیستن متاسفانه. نمیدونن که رسول الله صلی الله علیه و سلم در این مسجد مبارک که الان مدینه اون زمان رو در بر گرفته با یارانش چه میکرد. از تاریخ خودشون خبر ندارن، حاضر نیستن وقت بگذارن برای این چیزها. فتربصوا، اگر این گونه است، فتربصوا حتی یأتی الله به امر، منتظر عذاب خدا باشید که والله لا یهدی القوم الفاسقین، الله انسانهای فاسق رو هدایت نمیکنه. فاسقین کیان؟ کسانی که تو این آیه پدر، مادر، خواهر، برادر، همسر، طایفه، مال، ثروت، تجارت و سرزمین و یا خانه های خودشون رو بر حکم الله و رسول ترجیح میدن و مصلحت های خودشون بر حکم الله و رسول ترجیح دادن. اینها نه تنها در ادعای محبت خود نسبت به الله دروغ گویند، بلکه الله اینها رو فاسق مینامه و بلکه الله اینها رو تهدید میکنه که منتظر عذاب الله باشید. شما منتظر باشید تا عذابی که باید به شما برسه. در آیه 54 سوره مبارکه مائده باز الله تعالی بعضی از صفات کسانی که واقعا الله رو دوست دارن و در ادعای صداقت و محبت خودشون صادقند رو بیان میکنه. یا ایها الذین آمنوا من یرتد منکم عن دینه فسوف یأتی الله بقوم یحبهم و یحبونه. ای مؤمنین، ای مسلمانان، اگر این گونه باشه که عده‌ای از شما از دین خودتون برگردید، الله تعالی بلافاصله قومی رو خواهد آورد که اون قوم چه صفتی دارن؟ یحبونه، یحبهم و یحبونه.
الله اونها رو دوست داره. چقدر زیباست این جمله. یحبهم، الله اونها رو دوست داره. قبل از اینکه الله تعالی در این آیه بیان بکنه که اونها الله رو دوست دارن، خود الله دوستی خود رو نسبت به اینها اعلام میده. الله میفرماید من اینها رو دوست دارم و اونها هم منو دوست دارن. رابطه‌ای واقعا صادقانه است و زیباست در دنیای بیکران دوستی، در این اقیانوس بی حد و حصر که دو طرفه باشه، که دو طرف همدیگر رو دوست داشته باشن، نه که یک طرف ادعا بکنه و شخص مقابل، طرف مقابل از شکل این شخص بیزار باشه. هر چقدر این ادعا بکنه، با ادعا نیست. دوستی با ادعا نیست، دوستی با عمله. ولو این که انسان با زبان یک بار هم نگه که من تو رو دوست دارم، ولی با عملش داره ثابت میکنه. با نگاه میشه تشخیص داد، با رفتار میشه تشخیص داد. زبان دروغ میگه اما چشم انسان هیچ وقت دروغ نمیگه. صورت انسان دروغ نمیگه، رفتار انسان دروغ نمیگه. زبان خیلی راحت دروغ میگه. اینها الله تعالی میفهمند یحبهم و یحبون، الله اینها رو دوست داره و اونها هم الله رو دوست دارن. اذلة علی المؤمنین، اینها صفتشون چیه؟ اذلة علی المؤمنین، در برابر مؤمنین، در برابر مسلمین، در برابر هم نوعان برادران مسلمان، خواهران مسلمان خودشون تکبر ندارن، تواضع دارن، فروترین دارن، گذشت دارن، محبت دارن به اونها علاقه دارن، به اونها یاری میکنن، به اونها رسیدگی میکنن. اعزة علی الکافرین، در مقابل با کفار بسیار تند خوبن، سفت و سختن. با دشمن الله دشمنن. دوست انسانه و دشمن دشمن انسانه. این جزء الفبای دوستیه. کسی که این رو بلد نباشه، انسان‌های روی زمین دوستیشو قبول ندارن. چطور امکان داره که من ادعای دوستی شما رو داشته باشم و با دشمنان شما سر یک کاسه نشست و برخاست داشته باشم، برید بستون داشته باشم، بگو بخند داشته باشم؟ آیا این دوستی من رو شما قبول می‌کنید؟ الله تعالی چطور قبول بکنه دوستی کسی رو که با دشمنان الله هم کاسه است، با کفاری که الله تعالی رو موان خالق قبول ندارن هم کاسه است، محبت اونها رو در دل خودش آورده. با دشمنان الله، یا ایها الذین آمنوا لا تتخذوا عدوی و عدوکم اولیاء، کسانی که دشمن شما هستن و دشمن من هستن رو به دوستی نگیرید. یکی از اینها شیطان ملعونه. ان الشیطان لکم عدو فاتخذوه عدوا، شیطان دشمن شماست، اون رو دشمن بپندارید، اون رو دشمن بگیرید. افتتخذونه و ذریته اولیاء من دونی، آیا شما شیطان و فرزندان شیطان، کفار رو، کسانی که دنبالی اون رو گرفتن، دوستی گرفتید به جای من و ادعای دوستی هم دارید؟ اینها کسانی هستن که با مشرکین تندخوان، با کسانی که کافرن، کسانی که کفر کردن، کسانی که شرک میکنن، با کسانی که نفاق دارن، منافقن، محبت ندارن، با اون علاقه ندارن، محبت نمیکنن. چطور امکان داره انسان مسلمان محبت یک بازیگر سینما یا یک بازیگر ورزشی رو در زمایدین مختلف ورزش تصویرش و گوشی خونی خودش چسبونده باشه و اون رو دوست داشته باشه و از شکست یا پیروزیش چنان متأثر بشه که شاید از فوت یا عروسی یکی از دور بری های خودش انقدر متأثر نمیشه و ادعای دوستی الله رو هم داشته باشه؟ متاسفانه بسیار از عزیزان ما به این درد مبتلان. ادعای دوستی میکنن نسبت به الله، با دشمنان الله شبها تا صبح بیدارند. عکس ها، تصاویر ها، فیلم ها، بررسی ها، شیفته و شیدای اونا، اسم های اونا روی خودشون میگذارن، ادعای محبت اونها رو دارن. چقدر وقت ها تلف میشه به خاطر دشمنان الله، کسانی که ادعای دوستی الله رو دارن. اما مؤمنین این گونه نیستن. اینا با کفار، ولو اینکه باباشون باشه. صحابه در این شهر مبارک مدینه منوره صحنه ها به تصویر کشیدن. حضرت ابوعبیده بن جراح در جنگ بدر سر پدر خودش رو از تنش جدا کرد چون کافر بود. بسیاری از صحابه با خانواده خودشون قطع رابطه کردن، پدر، مادر، خواهر، برادر، اینان هیچ کدوم بر الله تعالی و رسول الله صلی الله علیه و سلم و دینشون و عقیده توحید ترجیح ندادن. محمد رسول الله والذین معه اشداء علی الکفار رحماء بینهم. محمد صلی الله علیه و سلم رسول الله است. و کسانی که با اون بودن در این شهر مبارک مدینه منوره، یارانش ابوبکر صدیق، عمر فاروق، عثمان ذوالنورین، علی مرتضی رضی الله عنهم اجمعین این گونه بودن.
با دشمنان خودشون، با دشمنان اسلام، با کفار تندخو و غلیظ و شدت برخورد میکنن و بین خودشون محبت داشتن. مصداق بارز اولیای خدا در این آیه که یحبهم و یحبونه، اونها الله رو دوست داشتن و الله اونها رو دوست داشت. اینها راستگویان در ادعای خودشونن. اینها واقعا کسانی که این صفات رو دارن. البته هنوز آیه ادامه داره. اینها واقعا در ادعای خودشون راستگوان و الله متعال رو دوست دارن و الله هم اونها رو دوست داره. وقت من به اتمام رسیده و اما این آیه 54 سوره مبارکه مائده هنوز باقی است. ما جاری بکنید در برنامه بعد انشاءالله با ادامه این مبحث بسیار زیبا. از اینکه تا این لحظه با ما بودید بسیار سپاسگزارم و همه شما عزیزان را به الله متعال میسپارم. الله حافظ و ناصر همه شما خوبان.